دوستان سلام، به کانال پارادوکسیلین خوش اومدید. همونطور که در ویدیوی قبلی یعنی مصاحبه اوریانا فالاچی با محمد رضا شاه پهلوی بهتون قول داده بودیم، امروز دومین مصاحبه این سگانه تاریخی رو ارائه میکنیم. مثل همیشه بی‌طرف و دقیق، دست به ترجمه کلمه به کلمه و بدون تفسیر این مصاحبه تاریخی و مهم زدیم، بدون سانسور و کوچکترین تغییر. از همین حالا برای شنیدن چیزهای متفاوت با پیش‌زمینه‌های فکریتون نسبت به آیت الله روح الله خمینی، بنیانگذار جمهوری اسلامی ایران، آماده باشید. این مصاحبه توسط کانال ما یعنی پارادوکسیلین ترجمه شده. هیچ اعمال سلیقه‌ای در این ترجمه انجام نشده، چرا که ما بی‌طرف و در کانال پارادوکسیلین همیشه قضاوت به شما سپرده میشه. اوریانا فالاچی این بار با روحیه‌ای متفاوت و در چادر سیاه روبروی آیت الله خمینی روی فرش نشسته و تا بخش اعظمی از مصاحبه خیلی محتاط و خوددار رفتار میکنه. ما با حواشی و شایعات حین گرفتن این مصاحبه کاری نداریم. از اونجایی که هیچ کدوم مکتوب و برای ما مستدل نیست، ما از روایت جزئیات و اون اتفاقات خودداری میکنیم. چون الان بعد از گذشت 45 سال به حال کسی فرقی نمیکنه که فالاچی با عصبانیت چادرش رو در میاره و آیت الله خمینی مصاحبه رو قطع میکنه یا نه. چون ما در این 45 سال زنها و دختران زیادی رو دیدیم که به خاطر کم حجابی و یا درآوردن روسری و چادر حتی چشم و جوونی و جونشون رو از دست دادن. پس ناراحتی لحظه‌ای اوریانا فالاچی فدای نجابت و مظلومیت همه دخترها و زنان تاریخ کشور عزیزمون ایران. ما در این ویدیو هم موضع بی‌طرفی خودمون رو اعلام می‌کنیم. اما اینکه اوریانا فالاچی و روزنامه نیویورک تایمز چقدر در این مصاحبه صداقت به خرج داده یا ندادن رو تضمین نمی‌کنیم. قضاوت با شماست. توجه شما را به این مصاحبه و جعبه سیاه اسرار ناگفته و ناخوانده تاریخ معاصر کشور عزیزمون ایران جلب می‌کنیم. نام این ویدیو اوریانا فالاچی و آیت الله خمینی. ماه گذشته اوریانا فالاچی، روزنامه‌نگار ایتالیایی که به خاطر مصاحبه‌های تحریک‌آمیزش با رهبران جهان مشهوره، به امید دیدار با رهبر انقلاب اسلامی آیت الله روح الله خمینی به ایران سفر کرد. او به مدت 10 روز در شهر مقدس قم منتظر مصاحبه با آیت الله 79 ساله بود که بالفعل حاکم ایرانه. در 12 سپتامبر او را به مدرسه علمیه فیضیه، جایی که آیت الله خمینی با مخاطبان خودش ملاقات می‌کرد، هدایت کردند. او را 2 ایرانی همراهی می‌کردند و در کار ترجمه مصاحبه اوریانا فالاچی را به عنوان مترجم همراهی می‌کردند. خانم فالاچی پا برهنه، پوشیده در چادر و روبند، سر تا پا مانند یک زن مسلمان روی فرشی نشسته بود. وقتی آیت الله وارد شد، ضبط مصاحبه شروع شد. فالاچی: امام خمینی، کل کشور در دست شماست. هر تصمیمی که میگیرید یک دستور است. پس خیلی‌ها در کشور شما هستند که میگویند در ایران آزادی نیست. انقلاب آزادی نیاورد. آیت الله خمینی: ایران در دست ما نیست. ایران در دست مردم است. زیرا این مردم بودند که کشور را به کسی سپردند که خدمتگزار آنهاست و فقط خیر آنها را می‌خواهد. شما به خوبی دیدید که چگونه پس از مرگ طالقانی میلیون‌ها نفر بدون تهدید به خشونت به خیابان‌ها رفتند. این نشان می‌دهد که آزادی وجود دارد. همچنین نشان می‌دهد که مردم فقط از مردان خدا پیروی می‌کنند و این آزادی است. اوریانا: اگر اصرار می‌کنم ببخشید امام خمینی. منظورم این بود که امروز در ایران ترس ایجاد می‌کنید و خیلی‌ها به شما می‌گویند دیکتاتور. دیکتاتور جدید، رئیس جدید، استاد جدید. چگونه در مورد آن نظر می‌دهید؟ آیا این شما را ناراحت می‌کند یا برایتان مهم نیست؟ آیت الله خمینی: از یک طرف از شنیدن آن متاسفیم. بله، ما را آزار می‌دهد. زیرا ناعادلانه و غیر انسانی است که ما را دیکتاتور خطاب کنند. از طرفی نمی‌توانیم اهمیتی بدهیم. زیرا می‌دانیم که شرارت بخشی از طبیعت انسان است و چنین شرارت‌هایی از دشمنان ما سرچشمه می‌گیرد. با توجه به راهی که ما انتخاب کرده‌ایم، جاده‌ای که مخالف ابرقدرت است، طبیعی است که نوکران منافع بیگانه مغرضانه با ما رفتار کنند و انواع ناسزاها را علیه ما استفاده کنند. توقعی هم نداریم که کشورهایی که به غارت و چپاول ما عادت کردند بی صدا و بیکار بایستند. مزدوران شاه خیلی چیزها میگویند، حتی اینکه خمینی دستور داد سینه‌های زنان را ببرند. به ما بگویید، چون شما اینجا هستید، آیا مدرکی داشتید که خمینی بتواند چنین عمل هولناکی بکند که سینه زنان را ببرد؟ اوریانا: نه امام، اما همونطور که گفتم شما مردم را میترسانید و حتی اینکه اوباش نام شما را صدا میکنند ترسناک است. چه احساسی دارید؟ شنیدن صدای آنها در روز و شب، دانستن اینکه آنها آنجا هستند، همه آنها ساعتها آنجا نشستند، تحت فشار قرار میگیرند، رنج میکشند، فقط برای اینکه لحظه شما را ببینند و ستایش کنند. آیت الله خمینی: از آن لذت میبریم. از شنیدن و دیدن آنها لذت میبریم. زیرا آنها همان کسانی هستند که برای بیرون راندن دشمنان داخلی و خارجی قیام کردند. زیرا کف زدن آنها
ادامه فریادی است که غاصبان را با آن بیرون انداختند. خوب است که آنها همچنان آشفته باشند، زیرا دشمنان ناپدید نشدند. تا زمانی که کشور مستقر نشده است، مردم باید آتش زده و آماده راهپیمایی و حمله مجدد باشند. علاوه بر این عشق است. یک عشق هوشمندانه. امکان ندارد از آن لذت نبرید. اوریانا: عشق یا تعصب ما؟ به نظر من این تعصب است و از خطرناکترین نوع. منظورم تعصب فاشیستی است. در واقع بسیاری از کسانی هستند که تهدید فاشیستی را در ایران امروز می‌بینند و حتی معتقدند که فاشیسم در حال حاضر در ایران در حال تحکیم است. آیت الله خمینی: نه، این نه فاشیسم است و نه تعصب. تکرار می‌کنیم. آنها این گونه فریاد می‌زنند چون ما را دوست دارند و زیرا احساس می‌کنند که ما به آنها اهمیت می‌دهیم و به نفع آنها عمل می‌کنیم. یعنی اجرای احکام اسلام عدالت است. دیکتاتوری بزرگترین گناه در دین مبین اسلام است. فاشیسم و اسلامگرایی مطلقاً ناسازگار هستند. فاشیسم در غرب به وجود می‌آید، نه در میان اهل فرهنگ اسلامی. اوریانا: شاید ما همدیگر یا معنای کلمه فاشیسم را درک نکنیم امام. منظور من از فاشیسم یک پدیده محبوب است. همون چیزی که ما در ایتالیا داشتیم وقتی جمعیت موسولینی را تشویق می‌کردند، همانطور که در اینجا شما را تشویق می‌کنند و آنها از او اطاعت می‌کردند، همانطور که اکنون از شما اطاعت می‌کنند. آیت الله خمینی: خیر، زیرا توده‌های ما مسلمان هستند که توسط روحانیون آموزش دیدند، یعنی توسط مردانی که معنویت و خیر را تبلیغ می‌کنند. فاشیسم در اینجا ممکن است تنها در صورت بازگشت شاه یا در صورت تسلط کمونیسم، بله، آنچه شما میگویید تنها در صورتی میتواند اتفاق بیفتد که کمونیسم پیروز شود و ما را از بین ببرد. تشویق کردن برای ما به معنای دوست داشتن، آزادی و دموکراسی است. اوریانا: باشه، پس از آزادی و دموکراسی صحبت کنیم امام و بیایید این کار را انجام بدهیم. در یکی از اولین سخنرانی‌هایتان در قم گفتید که حکومت جدید اسلامی آزادی اندیشه و بیان را برای همه از جمله کمونیست‌ها و اقلیت‌های قومی تضمین می‌کند. اما این وعده عملی نشد و اکنون شما کمونیست‌ها را فرزندان شیطان و رهبران اقلیت‌های قومی را شورشی و شر زمین می‌دانید، مفسد فی الارض. آیت الله خمینی: ابتدا شما چیزی را تایید می‌کنید و سپس انتظار دارید که ما بیان شما را توضیح دهیم. شما حتی تصور می‌کنید که من باید به توطئه‌های کسانی که می‌خواهند کشور را به هرج و مرج و فساد بکشند اجازه بدهم؟ گویا آزادی اندیشه و بیان آزادی توطئه و فساد است. بنابراین در پاسخ به سوال خود بگویید بیش از 5 ماه تحمل کردیم. کسانی که مانند ما فکر نکردند. آنها آزاد بودند، کاملا آزاد بودند که هر کاری می‌خواستند انجام دهند. آنها از آزادی که به آنها اعطا شده بود کاملا لذت بردند. من حتی از کمونیست‌ها دعوت کردم تا بارها با من گفتگو کنند، اما در پاسخ خرمن گندم را سوزاندند، دفاتر انتخاباتی را سوزاندند و با تفنگ و اسلحه به پیشنهاد ما برای گفتگو واکنش نشان دادند. در واقع آنها بودند که مشکل کردها را دامن زدند. بنابراین فهمیدیم که آنها از تحمل ما برای خرابکاری سوء استفاده می‌کنند و آزادی نمی‌خواهند، بلکه مجوز براندازی می‌خواهند و تصمیم گرفتیم جلوی آنها را بگیریم. و وقتی متوجه شدیم که به اصرار رژیم سابق و نیروهای خارجی آنها با توطئه‌ها و ابزارهای دیگر به دنبال نابودی ما هستند، آنها را بستیم. اوریانا: مثلا با بستن روزنامه‌های مخالفان. در آن سخنرانی در قم نیز گفتید که مدرن بودن به معنای تشکیل مردانی است که حق انتخاب دارد و انتقاد می‌کنند. اما روزنامه لیبرال آیندگان تعطیل شد و همه روزنامه‌های چپ هم همینطور. آیت الله خمینی: روزنامه آیندگان بخشی از طرحی بود که گفتیم با صهیونیست‌ها رابطه داشت. از آنها ایده‌هایی برای آسیب رساندن به کشور گرفت. در مورد همه روزنامه‌هایی که دادستان کل انقلاب آنها را خرابکارانه قضاوت کرد و سپس آنها را تعطیل کرد همینطور است. روزنامه‌هایی که از طریق یک اپوزیسیون ساختگی سعی در احیای رژیم گذشته و تأمین منافع خارجی داشتند. ما آنها را ساکت کردیم زیرا می‌دانستیم آنها چه کسانی هستند و به دنبال چه هستند و این منافاتی با آزادی ندارد. این کار در همه جا انجام می‌شود. اوریانا: نه امام، اینطور نیست. به هر حال چگونه می‌توان کسانی را که علیه شاه جنگیدند که توسط او تحت تعقیب، دستگیری و شکنجه قرار گرفتند نوستالژیک شاه نامید؟ چگونه می‌توانید آنها را دشمن خطاب کنید؟ چگونه می‌توانید مکان و حق وجود را از آنها سلب کنید؟ آن چپ‌هایی که این همه جنگیدند و رنج کشیدند؟ آیت الله خمینی: هیچ کدام از آنها نجنگیدند و رنجی نبردند. آنها از رنج مردمی که جنگیدند و رنج کشیدند استفاده کردند. شما اطلاعات چندانی ندارید. بخش قابل توجهی از چپ که شما با آنها اشاره می‌کنید در زمان رژیم شاهنشاهی در خارج از کشور بودند و تنها پس از سرنگونی شاه توسط مردم برگشتند. گروهی دیگر اینجا بودند. درست است که در جاهای مختلفی و در خانه‌هایشان پنهان شده بودند. تنها بعد از ریختن خون مردم بود که این چپ‌ها بیرون آمدند
تا از آن خون سوء استفاده کنند. اما تاکنون هیچ اتفاقی برای محدود کردن آزادی آنها رخ نداده است. اوریانا: اما میخواهم مطمئن شوم که درست فهمیدم. شما میگویید که چپ در سرنگونی شاه نقشی نداشته است. حتی اون بخشی از چپ که این همه دستگیر شده بود، این همه شکنجه شده بود، این همه شهید شد. بنابراین در سمت چپ هیچ کس به حساب نمی آید، نه زنده ها و نه مرده ها. آیت الله خمینی: آنها هیچ کمکی نکردند، هیچ کمکی به انقلاب نکردند. برخی از آنها می جنگیدند، بله، اما فقط برای عقایدشان، فقط برای اهدافشان، فقط برای منافعشان. آنها برای پیروزی تعیین کننده نبودند. مسئولیتی نداشتند، هیچ کمکی نکردند. نه، چپ‌ها هیچ وقت با ما همکاری نکردند. فقط به ما مشکل دادند. در زمان رژیم شاه هم مثل الان علیه ما بودند، به طوری که دشمنی آنها با ما بدتر از خود شاه بود. خیلی عمیق‌تر. تصادفی نیست که طرح حاضر از آنها سرچشمه می‌گیرد. نظر ما این است که حتی یک چپ واقعی نیست، بلکه یک چپ مصنوعی است که توسط آمریکایی‌ها ایجاد شده است. اوریانا: منظور چپ ساخت آمریکاست اما؟ آیت الله خمینی: بله، آمریکایی‌ها آنها را ساخته و پشتیبانی می‌کنند تا ما را غارت کنند و ما را خراب کنند و نابود کنند. اوریانا: بنابراین وقتی از مردم صحبت می‌کنید، منحصراً به افراد مرتبط با جنبش اسلامی اشاره می‌کنید. و من از شما می‌پرسم، مردمی که ده‌ها هزار نفر کشته شدند، برای آزادی مردند یا برای اسلام؟ آیت الله خمینی: برای اسلام. مردم برای اسلام جنگیدند و اسلام یعنی همه چیز. آن چیزهایی که در دنیای شما به آن آزادی، دموکراسی می‌گویند. آری، اسلام همه چیز را در خود دارد. اسلام شامل همه چیز می‌شود. اسلام همه چیز است. اوریانا: در این مرحله من باید از شما بپرسم که منظورتان از آزادی چیست؟ آیت الله خمینی: آزادی. تعریف این مفهوم آسان نیست. بیایید بگوییم که آزادی زمانی است که بتوانید ایده‌های خود را انتخاب کنید و هر وقت خواستید به آنها فکر کنید، بدون اینکه مجبور شوید به چیز دیگری فکر کنید. بیایید بگوییم که آزادی این است که در جایی که می‌خواهید زندگی کنید و کاری که دوست دارید را انجام بدهید. اوریانا: فکر کردن، بیان نکردن یا ملموس ساختن افکارتان. و منظورتان از دموکراسی یعنی چه ما؟ من این سوال را با کنجکاوی میپرسم، زیرا در همه پرسی ماه مارس 1979 درباره جمهوری یا سلطنت، شما عبارت جمهوری دموکراتیک اسلامی را ممنوع کردید. شما کلمه دموکراتیک را ممنوع کردید و گفتید نه یک کلمه بیشتر نه یک کلمه کمتر. در نتیجه افرادی که به شما اعتقاد دارند اصطلاح دموکراسی را طوری به کار میبرند که انگار واژه‌ای کثیف است. چه اشکالی دارد این اسم که به نظر ما در غرب اینقدر زیباست؟ آیت الله خمینی: برای شروع کلمه اسلام نیازی به صفت‌هایی مانند دموکراتیک ندارد. دقیقاً چون اسلام همه چیز است. یعنی همه چیز. جای تأسف دارد که در کنار کلمه اسلام کلمه دیگری اضافه کنیم که کامل است. علاوه بر این دموکراسی که شما آن را بسیار دوست دارید و آن را بسیار ارزشمند می‌دانید، معنای دقیقی ندارد. دموکراسی ارسطو یک چیز است، دموکراسی شوروی یک چیز دیگر. دموکراسی سرمایه‌داران چیز دیگری است. ما نمی‌توانیم چنین مفهوم مبهمی را در قانون اساسی خود داشته باشیم. در پایان اجازه دهید یک مثال تاریخی برای شما بیاورم تا به شما نشان دهم که معنای دموکراسی چیست. هنگامی که امام علی جانشین پیامبر شد و رئیس دولت اسلامی شد، او خیلی قدرت داشت. سلطنت او از عربستان سعودی تا مصر را در بر گرفت و بخش بزرگی از آسیا و همچنین اروپا را در بر می‌گرفت و اتفاقاً با یک یهودی اختلاف پیدا کرد و یهودی او را به قاضی فراخواند و همه احضار قاضی را پذیرفتند و نزد او رفتند. وقتی امام وارد اتاق شد، قاضی برخاست، اما با عصبانیت به او گفت: چرا وقتی من وارد اتاق می‌شوم می‌ایستی، اما وقتی یهودی وارد می‌شود نه؟ قاضی در برابر دو طرف متخاصم باید یکسان رفتار کند. پس از آن حکم را پذیرفت که برایش ناپسند بود. از شما می‌پرسم که سفر کرده اید و همه اشکال حکومت را دیده اید و تاریخ را می‌شناسید. می‌توانید نمونه بهتری از دموکراسی به من بدهید؟ اوریانا: امام دموکراسی خیلی بیشتر از این معناست. این را بسیاری از ایرانیان نیز می‌گویند. همون ایرانیانی که نمی‌فهمند جمهوری اسلامی شما به کجا می‌رود. آیت الله خمینی: اگر شما خارجی‌ها متوجه نمی‌شوید، برای شما حیف است. به شما ربطی ندارد. شما کاری به انتخاب‌های ما ندارید. اگر برخی از ایرانی‌ها آن را درک نمی‌کنند، برای آنها حیف است. یعنی اسلام را نفهمیدند. اوریانا: خب آنها قطعاً استبداد امروزی را که روحانیون انجام می‌دهند درک می‌کنند. امام، مجلس خبرگان در تدوین قانون اساسی جدید یک ماده یعنی اصل پنجم را تصویب کرد که به موجب آن رئیس کشور باید عالی‌ترین مرجع دینی باشد. این شما هستید و تصمیمات عالی را فقط کسانی می‌گیرند که قرآن را خوب می‌دانند، یعنی روحانیان. آیا این بدان معنی نیست که طبق قانون اساسی سیاست همچنان توسط کشیش‌ها تعیین می‌شود و هیچ کس دیگری؟ آیت الله خمینی: این قانونی که مردم آن را تصویب خواهند کرد
به هیچ وجه با دموکراسی منافاتی ندارد. از آنجایی که مردم روحانیت را دوست دارند، به روحانیت ایمان دارند. میخوان توسط روحانیت هدایت شوند. درست است که مقام معظم رهبری بر کار نخست وزیر یا رئیس جمهور نظارت داشته باشند تا مطمئن شوند که آنها مرتکب اشتباه نشوند و خلاف قانون عمل نکنند، یعنی خلاف قرآن. این میتواند یا مرجع عالیقدر دینی باشد یا یک گروه نماینده روحانیت. اوریانا: بیایید یک لحظه عدالتی را که توسط روحانیت اجرا می شود بررسی کنیم. امام: بیایید از 500 اعدامی که بعد از پیروزی در ایران رخ داد صحبت کنیم. آیا روش اجمالی این محاکمات بدون وکیل و بدون فرصت تجدید نظر را تایید می کنید؟ آیت الله خمینی: ظاهراً در غرب شما اعدام شدن را نادیده می گیرید یا وانمود می کنید که نادیده می گیرید. آنها افرادی بودند که در قتل عام در خیابان‌ها و میادین شرکت می‌کردند، یا کسانی بودند که دستور کشتارها را صادر می‌کردند، یا کسانی بودند که خانه‌ها را به آتش می‌کشیدند، شکنجه کردند، دست و پای بازجویی کنندگان را قطع کردند. ما باید با آنها چه می‌کردیم؟ عفو می‌کردیم و آزادشان می‌کردیم. حق دفاع از خود و پاسخ به اتهامات، ما این فرصت‌ها را به آنها دادیم. اما وقتی گناه آنها ثابت شد، چه نیازی به تجدید نظر وجود داشت یا وجود دارد؟ چیزی را اگر می‌خواهید بنویسید. خودکار در دست شماست. مردم من از شما سوال نمی‌پرسند و ما حتی فراتر خواهیم رفت. اگر آن جنایتکاران را اعدام نمی‌کردیم، انتقام مردم از کنترل خارج می‌شد. هر کارمند رژیم اعدام می‌شد و تعداد کشته شدگان بسیار بیشتر از 500 نفر می‌شد. آنها هزاران نفر بودند. اوریانا: بسیار خوب. اما آنها لزوماً به معنای شکنجهگر و قاتلان ساواک نبودند. امام: منظورم کسانی بود که اعدام شدند و هیچ ربطی به رژیم نداشتند. افرادی که امروز هم به جرم زنا، فحشا یا همجنسگرایی تیرباران میشوند. آیا تیراندازی به فاحشه‌ای بیچاره، یا زنی که به شوهرش خیانت میکند، یا مردی که مرد دیگری را دوست دارد درست است؟ آیت الله خمینی: اگر انگشت شما دچار قانقاریا شود چه کار میکنید؟ آیا اجازه میدهید تمام دست و سپس بدن پر از قانقاریا شود یا انگشت را قطع میکنید؟ آنچه فساد را برای کل کشور و مردم آن به ارمغان میآورد باید مانند علف‌های هرزی که در مزرعه گندم نفوذ می‌کند کنده شود. ما می‌دانیم جوامعی هستند که در آن زنان اجازه دارند خود را برای ارضای خواسته‌های مردانی که شوهرشان نیستند و در آن مردان اجازه دارند خود را برای ارضای خواسته‌های مردان دیگر بدهند. اما جامعه‌ای که می‌خواهیم بسازیم اجازه چنین چیزهایی را نمی‌دهد. ما در اسلام می‌خواهیم سیاست تهذیب جامعه را اجرا کنیم و برای رسیدن به این هدف باید کسانی را که برای جوانان ما شر می‌آورد مجازات کنیم. آیا شما هم همین کار را نمی‌کنید؟ وقتی دزدی کرد او را به زندان نمی‌اندازید؟ آیا در بسیاری از کشورها حتی قاتلان را اعدام نمی‌کنید؟ آیا شما از آن سیستم استفاده نمی‌کنید؟ زیرا اگر آنها آزاد و زنده بمانند دیگران را آلوده کرده و منتشر می‌کنند. اوریانا: امام چگونه می‌توان قاتل و شکنجهگر ساواک را با شهروندی که از آزادی جنسی خود استفاده می‌کند مقایسه کرد؟ پسری که دیروز به جرم لواط تیرباران کردند مثال بزنید. آیت الله خمینی: فساد است. ما باید فساد را از بین ببریم. اوریانا: پرونده دختر 18 ساله باردار را که چند هفته پیش به اتهام زنا تیرباران شد در نظر بگیرید. آیت الله خمینی: باردار بود؟ دروغ‌هایی مثل بریدن سینه زنان در اسلام. این چیزها اتفاق نمی‌افتد. ما در اسلام به زنان باردار تیراندازی نمی‌کنیم. اوریانا: اینها دروغ نیستند امام. همه روزنامه‌های ایران این خبر را منتشر کردند و مناظری در تلویزیون برگزار شد. زیرا معشوقش فقط 100 ضربه شلاق خورد. آیت الله خمینی: اگر درست باشد به این معناست که او به آنچه که لیاقتش داشت رسیده است. از جزئیات چیزی نمی‌داند. زن باید کار جدی‌تری انجام داده باشد. از دادگاهی که او را محکوم کرده است بپرسید. دست از صحبت کردن در مورد این چیزها بردارید. من دارم خسته می‌شوم. اینها مسائل مهمی نیستند. اوریانا: پس بیایید در مورد کردهایی صحبت کنیم که اعدام می‌شوند. زیرا آنها خواهان خودمختاری هستند. آیت الله خمینی: کردهایی که اعدام می‌شوند متعلق به مردم کرد نیستند. اینها براندازانی هستند که علیه مردم و علیه انقلاب عمل می‌کنند. مثل آنکه دیروز تیرباران شد. او 13 نفر را کشته بود. ترجیح میدم کسی را اعدام نکند. کسی که گرفتار شده تیرباران شود احساس خوبی به من دست می‌دهد. اوریانا: و در مورد زمانی که افراد دستگیر می‌شوند مانند 5 نفر امروز صبح به این دلیل که در حال توزیع اقلام کمونیست بودند چطور؟ آیت الله خمینی: اگر دستگیر شدن به این دلیل بود که مستحق آن بودند. به این دلیل بود که آنها در خدمت منافع خارجی بودند، مانند کمونیست‌های قلابی که از طرف آمریکا و از طرف شاه عمل می‌کنند. کافیه. ما به اندازه کافی در مورد این چیزها گفته‌ایم. اوریانا: بسیار خوب امام. بیایید در مورد شاه صحبت کنیم. آیا شما نبودید که دستور اعدام شاه را در خارج از کشور دادید
و گفتید هر کسی این کار را انجام دهد قهرمان محسوب می شود و اگر در عملیات کشته شود به بهشت می رود. آیت الله خمینی: نه، زیرا می خواهیم شاه را به خاطر جنایات 50 ساله علیه مردم ایران از جمله جنایات و خیانت و دزدی به ایران بیاورند تا در ملأ عام محاکمه شود. اگر در خارج از کشور کشته می شد آن پول از بین می رفت و اگر در عوض او را اینجا قضاوت کنیم می توانیم آن پول را پس بگیریم. نه، ما نمی خواهیم او در خارج از کشور کشته شود. ما او را اینجا می خواهیم و برای تحقق آن و برای سلامتی ایشان دعا می کنیم. همونطور که آیت الله شریعت مداری برای سلامتی رضا پهلوی، پدر این پهلوی که او نیز با پول زیادی از کشور گریخته است، دعا کردند. اوریانا: اما اگر شاه پول را برگرداند شکار را متوقف می‌کنید؟ آیت الله خمینی: برای پول اگر واقعا آن را پس داد بله، اما در مورد خیانت به این کشور و اسلام خیر. چگونه میتوان او را برای قتل عام 16 سال پیش یا قتل عام جمعه سیاه 1 سال پیش بخشید؟ چگونه میتوان او را به خاطر این همه مرگ که پشت سر گذاشت بخشید؟ تنها در صورتی که مرده زنده شود میتوان او را بخشید و پول را پذیرفت. اوریانا: و برای بازگرداندن او به ایران عملیاتی مشابه عملیاتی که به دستگیری آیشمن در آرژانتین انجامید فرض کنید. آیا فقط در مورد شاه صدق می‌کند یا برای خانواده او نیست؟ آیت الله خمینی: کسی که جنایت کرده مجرم است. اگر خانواده او در هیچ جنایتی مشارکت نداشتند نمی‌دانم چرا باید محکوم شوند. تعلق به خانواده شاه به خودی خود جرم نیست. مثلا پسرش رضا تا جایی که می‌دونم با هیچ جنایتی خودش را کثیف نکرده. بنابراین ما چیزی علیه او نداریم. او می‌تواند هر زمان که بخواهد به ایران برگردد و به عنوان یک شهروند عادی در ایران زندگی کند. بگذارید او برگردد. اوریانا: من میگویم او بر نمیگردد امام. و فرح دیبا چطور؟ آیت الله خمینی: دادگاه در مورد او تصمیم خواهد گرفت. اوریانا: و اشرف خواهر شاه؟ آیت الله خمینی: اشرف همزاد شریر شاه، خیانتکار، درست مثل شاه و به خاطر جنایاتی که مرتکب شد باید مانند شاه محاکمه و محکوم شود. اوریانا: و نخست وزیر سابق شاپور بختیار میگوید زمانی برمیگردد که جانشین دولت فعلی شود. آیت الله خمینی: بختیار اعدام شود یا نه؟ هنوز نمیتوانیم بگوییم، اما ما میدانیم که او باید محاکمه شود. بگذار او برگردد حتی با دولت جدیدش. بگذار او برگردد حتی دست به بازو با شاه. بنابراین آنها با هم به دادگاه میروند. بله، باید اعتراف کنیم که خیلی دوست داریم بختیار را در کنار شاه دست در دست هم ببینیم. ما مشتاقانه منتظر آنها هستیم. اوریانا: پس مرگ بر بختیار. امام خمینی: آیا تا به حال کسی را نبخشیده اید؟ آیا تا به حال برای کسی احساس ترحم همدردی کرده اید؟ و در لحظه هایی که ما در آن هستیم آیا تا به حال گریه کرده اید؟ آیت الله خمینی: گریه میکنیم، میخندیم، رنج میبریم. به نظر شما ما انسان نیستیم؟ در مورد بخشش ما اکثریت کسانی که به ما آسیب رساندند عفو کردیم. ما برای پلیس، ژاندارم‌ها خیلی ها عفو صادر کردیم. یعنی به کسانی که درگیر شکنجه یا جرایم سنگین نبودند به تازگی برای کردهای شورشی عفو صادر کردیم. بنابراین معتقدیم که نشان دادیم که ترحم کردیم، اما برای کسانی که قبلا در مورد آنها صحبت کردیم نه عفو وجود دارد نه ترحم. حالا دیگر بس است. خسته ایم، بس است. اوریانا: خواهش میکنم امام، هنوز هم میخوام از شما چیزهای زیادی بپرسم. مثلا این چادری که من را وادار کردن سرم کنم تا بیایم پیش شما و اصرار میکنید که همه این خانم‌ها باید آن را بپوشند. به من بگویید چرا آنها را مجبور میکنید که خودشان را پنهان کنند؟ همه زیر این لباس‌های ناراحت کننده و پوچ جمع شدند و کار و حرکت را سخت می‌کنند و با این حال حتی در اینجا زنان نشان دادند که با مردان برابر هستند. آنها نیز مانند مردان جنگیدند، زندانی و شکنجه شدند. آنها هم به انقلاب کمک کردند. آیت الله خمینی: زنانی که به انقلاب کمک کردند زنانی با پوشش اسلامی بودند و هستند، نه زنان شیک پوشی مثل شما که بدون پوشش میچرخند و دمی از مردان را پشت سر خود میکشند. اشوه هایی که آرایش میکنند و به خیابان ها میروند و یقه ها، موها، شکل هایشان را نشان میدهند. آنها با شاه نجنگیدند. آنها هرگز کار خوبی انجام ندادند. آنها نه از نظر اجتماعی، نه سیاسی و نه حرفه‌ای نمیدانند چگونه مفید باشند و این به این دلیل است که آنها با آشکار کردن خود حواس مردان را پرت میکنند و آنها را ناراحت میکند. اوریانا: این درست نیست امام. در هر صورت من فقط در مورد تکه لباس صحبت نمی‌کنم، بلکه در مورد چیزی که نشان دهنده آن است صحبت می‌کنم. یعنی شرط تفکیک که بعد از انقلاب باز دیگر زنان را در آن انداختند. اینکه نمی‌توانند در دانشگاه‌ها با آقایان درس بخوانند یا مثلا با آقایان کار کنند یا با آقایان به ساحل یا استخر بروند. باید کمی از هم جدا شوند از چادرشان. راستی چطوری با چادر شنا کنند؟ آیت الله خمینی: این به شما مربوط نیست.
آداب و رسوم ما به شما مربوط نیست. اگر لباس اسلامی را دوست ندارید، ملزم به پوشیدن آن نیستید. زیرا پوشش اسلامی مخصوص زنان جوان خوب و شایسته است. اوریانا: خیلی لطف کردید امام. و از آنجایی که شما چنین گفتید، من همین الان این پارچه احمقانه قرون وسطایی را از تنم در میآورم. ولی یه چیزی به من بگویید. زنی مثل من که همیشه در بین مردها زندگی کرده و گردن و موها و گوشهایش را نشان می‌دهد و در جنگ بوده و در جبهه در میدان در میان سربازان خوابیده است، به قول شما او یک بداخلاق جسور است و زن نامناسب. آیت الله خمینی: وجدان شما جواب را می‌داند. ما در مورد مسائل شخصی قضاوت نمی‌کنیم. نمی‌توانیم بدانیم زندگی شما اخلاقی است یا غیر اخلاقی، رفتارتان با سربازان جبهه درست بوده یا نه. اما می‌دانیم که در طول عمر طولانیمان همیشه در مورد آنچه گفته‌ایم حق داشتیم. اگر این لباس اسلامی وجود نداشت، زنان نمی‌توانستند کار مفید و سالمی داشته باشند و نه حتی مردان. قوانین ما قوانین معتبری هستند. اوریانا: حتی اگر قانون به مرد اجازه دهد 4 زن داشته باشد امام. آیت الله خمینی: قانون 4 زن قانونی بسیار مترقی است و برای خیر و صلاح زنان نوشته شده است. زیرا تعداد زنان از مردان بیشتر است. زنان بیشتر از مردان به دنیا میآیند و مردان در جنگ بیشتر از زنان کشته میشوند. یک زن به یک مرد نیاز دارد. پس چه کنیم که تعداد زنان در دنیا از مردان بیشتر است؟ آیا ترجیح می‌دهید که تعداد بیش از حد زنان فاحشه شوند یا اینکه آنها با یک مرد یا زنان دیگری ازدواج کنند؟ و یک نکته دیگر را اضافه کنم. حتی در شرایط سختی که اسلام برای مردی که 2 و یا 3 زن دارد، رفتار مساوی و عاطفه مساوی و زمان مساوی دارد. این قانون بهتر از تک همسری است. اوریانا: اما شما از قوانین و آداب و رسومی صحبت می‌کنید که به 1900 سال پیش برمیگردد. امام خمینی: به نظر شما از آن زمان تاکنون دنیا پیشرفت نکرده است. با رعایت آن قوانین شما حتی ممنوعیت موسیقی و مشروبات الکلی را احیا کرده‌اید. به من بگویید چرا خوردن یک لیوان شراب یا آبجو گناه است در هنگام تشنگی یا هنگام غذا خوردن، و چرا گوش دادن به موسیقی گناه است؟ کشیش‌های ما می‌نوشند و می‌خوانند، حتی پاپ. آیا این بدان معناست که پاپ گناهکار است؟ آیت الله خمینی: ما به قوانین کشیش‌های شما علاقه‌ای نداریم. اسلام مشروبات الکلی را ممنوع کرده است و بس. آنها را به طور مطلق منع می‌کند، زیرا نوشیدن باعث می‌شود حیوان خانگی سر خود را از دست بدهد و مانع از تفکر واضح شود. حتی موسیقی هم ذهن ما را مات می‌کند، زیرا شامل لذت و خلسه، شبیه به مواد مخدر است. منظور ما موسیقی شماست. معمولا موسیقی شما روح را تعالی نمی‌بخشد، آن را به خواب می‌برد و جوانان ما را که مسموم آن می‌شوند نابود می‌کند و دیگر به فکر کشورشان نیستند. اوریانا: حتی موسیقی باخ، بتهوون. آیت الله خمینی: ما اسامی را نمی‌دانیم. اگر موسیقی آنها ذهن ما را مات نکند، من نمی‌شود. برخی از موسیقی‌های شما مجاز است. مثلا سرود برای راهپیمایی. ما موسیقی می‌خواهیم که روحیه را تقویت کند، مانند راهپیمایی‌ها. موسیقی که به جای فلج کردن جوانان ما را به حرکت وادارد. موسیقی که به آنها کمک کند به کشورشان اهمیت دهند. اوریانا: امام خمینی: شما همیشه وقتی از غرب صحبت می‌کنید از اصطلاحات تند استفاده می‌کنید. هر قضاوتی که درباره ما بیان کنید به این نتیجه می‌رسد که ما را قهرمان هر نوع زشتی‌ها و هر نوع انحرافی می‌دانید. و با این حال زمانی که به تبعید رفتید مورد پذیرش غرب قرار گرفتید و بسیاری از همراهان شما در غرب شروع به کار کردند. آیا به نظر شما نمی‌رسد که چیز خوبی نیز در ما وجود دارد؟ آیت الله خمینی: چیزی؟ بله، یه چیزی. اما وقتی مارگزیده شده ایم حتی از تنابی که از دور شبیه مار هست می‌ترسیم و شما ما را بیش از حد طولانی گاز گرفتید. در ما فقط یک بازار دیدی و بس. شما فقط چیزهای بد را برای ما صادر کردید و بس. چیزهای خوب مثل پیشرفت مادی را برای خودت نگه داشتی. بله، ما چیزهای بد زیادی را از غرب گرفتیم. رنج‌های زیادی را متحمل شدیم. و اکنون دلایل خوبی برای ترس از غرب داریم تا جوانان خود را بیش از حد به غرب نزدیک نکنند و بیشتر تحت تاثیر غرب قرار نگیرند. نه، ما نمی‌خواهیم جوانان ما بروند و در غرب درس بخوانند. جایی که با الکل، موسیقی که جلوی افکار را میگیرد، آنها با مواد مخدر و زنان بیپوشش فاسد میشوند. از این واقعیت که جوانان ما با جوانان شما در غرب رفتاری مشابه نمیشود چیزی نگویم. اوریانا: بله امام، اما هواپیمایی که شما را به کشورتان بازگرداند محصول غرب است. حتی تلویزیونی که اغلب برای انتقال پیام به مردم استفاده میکنید. حتی این تهویه هوا که به شما اجازه میدهد در این صحرا خنک بمانید. اگر ما اینقدر فاسد هستیم، چرا از ابزار شیطانی ما استفاده میکنید؟ آیت الله خمینی: چون اینها خوبی‌های غرب است و ما از استفاده آنها نمی‌ترسیم و استفاده می‌کنیم. ما از علم و فناوری شما نمی‌ترسیم. ما از عقاید و آداب و رسوم شما می‌ترسیم. یعنی ما از نظر سیاسی و اجتماعی از شما می‌ترسیم و ما می‌خواهیم این کشور ما باشد. ما دیگر نمی‌خواهیم شما در سیاست و اقتصاد ما،
در عادات ما، در امور ما دخالت کنید و از این به بعد ما علیه هر کسی که بخواد مداخله کند از راست یا از چپ، از اینجا یا از آنجا مبارزه خواهیم کرد. و حالا بس است. بروید. اوریانا، آخرین سوال امام. در این روزهایی که در ایران بودم، متوجه نارضایتی، بی‌نظمی و هرج و مرج بسیار شدم. انقلاب ثمره خوبی را که وعده داده بود به بار نیاورد. این کشور در آبهای تاریک حرکت می‌کند و عده‌ای هم هستند که روزهای بسیار سختی را برای ایران در نظر می‌گیرند. حتی کسانی هستند که توسعه شرایط جنگ داخلی یا کودتا را پیش بینی می‌کنند. شما چه فکر می‌کنید؟ آیت الله خمینی: این را می‌گویم ما مثل بچه‌ای هستیم که فقط 6 ماهش است. انقلاب ما فقط 6 ماه از عمرش می‌گذرد و این انقلابی است که در مملکتی رخ داد که زنده خورده شد. مثل مزرعه گندم پر از ملخ، ما در ابتدای راه خود هستیم. پس از 2500 سال برداشت بد و 50 سال برداشت زهراگین از کودکی که 6 ماهه است و در مزرعه‌ای پر از ملخ به دنیا آمده، چه انتظاری دارید؟ آن گذشته را نمیتوان در چند ماه، حتی در چند سال از بین برد. ما نیاز به زمان داریم. ما زمان می‌خواهیم. بالاتر از همه ما خودمان را خطاب به کسانی می‌دانیم که خود را کمونیست یا دموکرات یا خدا می‌دانند. آنها کسانی هستند که نمی‌خواهند به ما وقت بدهند. آنها کسانی هستند که به ما حمله می‌کنند و در مورد جنگ‌های داخلی و کودتا صحبت می‌کنند که اتفاق نمی‌افتد، زیرا مردم متحد هستند. آنها هستند که هرج و مرج را گسترش می‌دهند. آنهایی که خود را کمونیست و دموکرات می‌نامند و خدا می‌داند چیست. تکرار می‌کنم. حالا خداحافظ. ان شاءالله. دوستان، در اینجا به پایان این مصاحبه می‌رسیم. مثل همیشه قضاوت با شماست و تا ویدیوهای بعدی شما را به خدای بزرگ می‌سپاریم. وقتتون بخیر و به امید دیدار.